پادشاه 10 تا سگ وحشی تربیت کرده بود که هر وزیری اشتباه میکرد مینداختنش جلوی این سگا، در مقابل چشم بقیه میخوردنش تا درس عبرتی بشه برای دیگران. دست بر قضا یکی از وزرای خوب پادشاه یه اشتباهی کرد که شاه عصبانی شد و بخشش هم نپذیرفت. دستور داد بندازیدش جلو سگا. وزیر گفت قبله عالم قبول، فقط میشه 3 روز به من مهلت بدی. پادشاه قبول کرد و به جلاد گفت 3 روز دیگه همینجا بندازیدش جلوی سگا. وزیر رفت پیش نگهبان سگا و گفت من این 3 روز میخوام به اینا خدمت کنم. نگهبان قبول کرد. وزیر به این سگا غذا میداد، شستشو میکرد، بدنشونو میمالید، باهاشون بازی میکرد. 3 روز تموم شد و جلوی چشم پادشاه وزیر رو انداختن تو قفس سگا. یه دفعه دیدن سگای وحشی حمله نکردن و برعکس کنارش نشستن و خودشونو میمالیدن.